درود بر شما دوستان و همراهان مجموعه حساب تویو. بهنام رجبی هستم، مدرس دوره آموزش حسابداری مقدماتی. بچه‌ها رسیدیم به قسمت نهم از فصل دهم. ما این جلسه در این بخش از فصل خودمون هستیم و موضوع این جلسه ما نمونه اسناد حسابداری تخفیفات خرید و فروشه. یادتون باشه جلسه در واقع فصل گذشته، فصل نهم که حسابداری انبار رو داشتیم با هم دیگه میگذروندیم، رسیدیم به موضوع تخفیف و من بهتون گفتم که تخفیف رو و نمونه اسناد مرتبط با تخفیف رو در فصل نهم بهتون نمیگم. بذارید برسیم به فصل دهم، یک جا تخفیفات خرید و فروش رو با هم بهتون میگم. اینم بابت این بود که نمیخواستم نصفش رو یه جا گفته باشم، نصفش هم یه جا گفته باشم و اون بازدهی لازم رو براتون نداشته باشه و دو جلسه رو براتون یک جلسه کردم و الان رسیدیم به موضوع تخفیف خرید و فروش. در واقع تخفیفات خرید یه جورایی مرتبط با موضوع حسابداری انبار بود، تخفیفات فروش مرتبط با حسابداری فروشه که در این جلسه جفتشو با هم بهتون میگم. حالا متوجه میشید چرا با هم بهتون میگم، چون در کنار هم که میاد خیلی قشنگتر خودشو نشون میده و کاملتر میشه متوجه شد. خب بریم سراغ موضوع امروزمون. یه تعریف کلی از تخفیف داشته باشیم. تخفیف چیست؟ تخفیف مبلغی توافقی بین شخص خریدار و شخص فروشنده است. مبلغ پرداختی بابت کالا یا خدمات را که به توافق خریدار و فروشنده رسیده کاهش میده و در نتیجه خریدار مبلغی کمتر به نسبت قیمت اولیه‌ای که فروشنده بهش اعلام کرده پرداخت میکنه. بچه‌ها تخفیف در حالت عامیانه و تعریف عامیانه‌اش برای همه ما تعریفی مشخص داره. یه سری فروشگاه‌ها تخفیف میدن رو کالاهاشون، یه سری شرکت‌ها کمپین‌های مختلف تخفیفات برگزار میکنن. ممکنه ما بریم دم مغازه یه خریدی انجام بدیم، چونه بزنیم، تخفیفی بگیریم. ممکنه بابت اینکه یه کالا یه مشکلی داره و اون کالا رو ما داریم خرید میکنیم تخفیف بهمون بده. مثلا من چند وقت پیش رفته بودم یه لباس فروشی، یه لباسی رو می‌خواستم بخرم، اون سایز مد نظر منو نداشت. بعد گفتش که اگه این سایزو میخوای یه دونه دارم ولی یه ذره چون تو دکور مونده کثیف شده و بابت اینکه این کثیف شده بهت یه مبلغی رو تخفیف میدم. و اونم میشه گفت یه نوع تخفیفه که بابت حالا مشکل یا وجود ایراد در کالایی که فروشنده داره به من تخفیف میده. اما این مدل های مختلف تخفیفی که ما از فروشنده به عنوان خریدار دریافت میکنیم یا یه خریداری از ما که فروشنده هستیم دریافت میکنه، از نظر حسابداری اسامی مختلفی بهش داده شده. ما انواع تخفیف در حسابداری داریم و یه ذره ممکنه مدل رفتاری و ثبت سند حسابداریمون در انواع تخفیف با هم متفاوت باشه. حسابداری اومده این دلایل رو تفکیک کرده و زعم خودش اومده گفته که خب اگه به این دلیل مثلا فروشنده داره تخفیف میده ثبتش این مدلیه، به این دلیل تخفیف میده ثبتش این مدلیه. حالا با هم ثبت‌ها رو میبینیم خیلی هم با هم دیگه فاصله ندارن. اما با اینکه تخفیف در تجارت یک نوع عملکرد داره، یعنی همونجور که بهتون گفتم تخفیف و مبلغ فروش رو کاهش میده، در حسابداری مدل‌های مختلفی رو داریم. مدل اول بهش میگیم تخفیف تجاری، مدل دوم تخفیف توافقی، مدل سوم تخفیف نقدی و مدل چهارم تخفیف به دلیل معیوب بودن کالا. حسابداری اومده تخفیف رو و رویداد تخفیف رو به 4 دسته تقسیم کرده که من در ادامه میخوام تعریف هر کدوم رو بهتون بگم و اگر اینا اتفاق افتادن چجوری ثبت سند حسابداریشو بذاریم اینم میخوام بهتون بگم. بریم به سراغ مورد اول، تخفیف تجاری. تخفیف تجاری همون تخفیفیه که شرکت‌ها میان برای تشویق خریداران برای افزایش فروش خودشون انجام میدن. کمپین‌های تبلیغاتی برگزار میکنن، تلفن میزنن، زنگ میزنن، SMS میدن، آقا ما تخفیف گذاشتیم 20%، 30%، 40%، بسته به اینکه حالا چه کاری میخواین انجام بدن. یا مثلا میان یه سری پلکان میذارم، یعنی اگه 5 تا از این کالا بخری به 10% میدیم، 5 تا بخری یه کالا بهت هدیه میدیم. مدل مختلف داره دیگه، اشانتیون میدن، هدیه میدن، تخفیف بیشتری میدن به نسبت حجم خرید، یا اصلا به حجم خرید کاری ندارم، میگن تو این بازه اگه بیاید خرید بکنید این دسته از کالاهای ما، این دسته از خدمات ما آف خورده. و انواع مدل هایی که همش بسته به اون نوآوری واحد بازاریابی و فروش اون شرکت داره. به این مدل تخفیفاتی که شرکت ها میان به ما پیشنهاد میدن میگیم تخفیفات تجاری و قراره که حالا
یه چند تا ثبت سند حسابداری مرتبط با تخفیفات تجاری رو با هم دیگه ببینیم. مورد اول، نمونه سند تخفیفات تجاری، عدم ثبت در دفاتر. یعنی چی عدم ثبت در دفاتر؟ الان بهش میرسیم. سوال به ما میگه آقای باقری 50 عدد کیف زنانه از فروشگاه السا به قیمت هر کدام 100,000 ریال خریداری کرد. به دلیل تعداد بالای خرید در واقع مبلغ 15% تخفیف از فروشگاه السا دریافت کرد. چون 50 تا کیف خریده، همون تخفیف تجاری که بهتون گفتم، چون 50 عدد خریده 15% تخفیف از فروشگاه دریافت میکنه. اما خب اینجا یعنی من اومدم براتون 2 دسته کردم سندهای حسابداری رو. آقای باقری اگه یه شرکت یا یه شخصی باشه، خب تخفیف گرفته، به عنوان خریدار در دفاترش چه ثبتی رو باید بزنه و فروشگاه السا به عنوان فروشنده چه ثبتی رو باید بزنه. یعنی میخوام دو وجهی نگاه کنم. دلیل اینکه تو فصل قبلی هم بهتون تخفیفات خرید رو نگفتم همین بود که بیایم با یک جا جفتش رو با هم ببینیم. آقای باقری اگه بخواد ثبتی رو بزنه، به این شکل ثبت میکنه: موجودی انبار، بدهکار، حسابهای پرداختنی، بستانکار. یعنی کاری نداره که چه تخفیفی از فروشگاه السا دریافت کرده، تخفیف رو نشون نمیده، عدم ثبت در دفاتر داره و موجودی انبارش رو خب میاد. بذارید یه ماشین حساب بیارم ببینید. این ماشین حساب 50 رو ضرب در 100,000 میکنه، چون دونه ای 100,000 بود دیگه، میشه 5 میلیون. بعد این 5 میلیون رو منهای 15% میکنه، میشه 4,250,000. پس در واقع 4,250,000 به انبارش اضافه میکنه و 4,250,000 بعد به فروشگاه السا بده که کاملا درسته. خب بریم به سراغ ثبت فروشگاه السا. فروشگاه السا هم میاد تخفیف رو نشون نمیده، میگه خب اوکی من تخفیف دادم با آقای باقری و در نهایت حساب دریافتنی میشه 4,250,000 و مبلغ فروش هم میشه 4,250,000. این کاملا درسته، اوکیه. ولی اگه براتون تو ذهنتون سواله که خب اگه ما بخوایم تخفیف رو تو سند حسابداری نشون بدیم چه اتفاقی میفته؟ تو ثبت بعدی اینو با هم دیگه بررسی میکنیم. آقای رستمی 50 کیسه چای را به قیمت هر کدام 5,000 ریال از آقای محبوبی خریداری و بابت خرید عمده خود 5% تخفیف دریافت کرد. خب دوباره دفاتر خریدار و دفاتر فروشنده رو قرار با هم دیگه ببینیم. بذارید فروشنده رو ببرم. دفاتر خریدار که میشه آقای رستمی، اینجا خب باز هم تخفیف رو ما نشون نمیدیم. ببین کلا ما چیزی به اسم تخفیف خرید نداریم. یه تخفیف نقدی خرید داریم، ما اون یه مورد دیگه است که حالا بهتون میگم. ولی تو تخفیفات تجاری کلا خریدار نمیاد چیزی رو بچه‌ها نشون بده تو اسنادش. یه نکته‌ای بود که می‌خواستم بهش برسیم. حتی اگر بخوایم تخفیفات رو نشون بدیم اینجا نمیاریم. حالا یه سری نرم افزارهای حسابداری هستن که خریدشون رو تو 2 مرحله ثبت میکنن. مثلا اول یه فاکتور خرید میزنن، بعد یه رسید انبار میزنن، مثل نرم افزار سپیدار که فاکتور خریدشون سند حسابداری روش صادر نمیشه، میشه تخفیف توش نشون داد، بعد بر مبنای همون یه رسید انبار زد. یه چیز نرم افزاریه که ما میتونیم اونجا تخفیفات خریدمون رو نشون بدیم. ولی از نظر حسابداری وقتی با روش دائمی داریم میریم جلو، اصلا لازم نیست تخفیفاتمون رو نشون بدیم. حتی با روش ادواری هم لازم نیست نشون بدیم. این که حالا گفتم دائمی و ادواری جفتش رو لازم نیست نشون بدیم. ولی تو نرم افزارها میشه. مثلا من یه شرکتی بودم بچه‌ها که این شرکت یه مجموعه بازرگانی بود، اینجوری بذارید بهتون بگم، که میومد یه دفعه 8 میلیارد 10 میلیارد 15 میلیارد خرید عمده از یه سری شرکت‌های بزرگ تولیدی انجام میداد. حالا اون شرکت بزرگه میومد به ازای حجم خرید این شرکت بازرگانی بهش تخفیف میداد. مثلا میگفت اگه تا 2 میلیارد بخری 20%، تو بازه 2 میلیارد تا 4 میلیارد 30%، تو بازه 4 میلیارد تا 6 میلیارد مثلا 40% تخفیف بهت میدم. حالا من مراجعه کرده بودم به این شرکت بابت یه سری مشاوره های حسابداری و مالی و کلا مواردی که نیاز داشتن حل بشه. این کارفرما میگفت که من میخوام، با اینکه تو اسنادم نشون داده نمیشه، ولی خب به عنوان یه شخصی که قراره از دیتای مالی و حسابداری و کلا دیتای تجارت خودم استفاده کنم، میخوام تخفیفاتمو ببینم و ببینم که من چقدر تخفیف گرفتم، هم به صورت میانگین، همین که این کالای من به تفکیک هر کالا چقدر تخفیف داره. اینجا مثلا ما اومدیم از طریق یه سری روش‌های دیتابیسی و گزارش سازی براش گزارش ساختیم. نرم افزارش سپیدار بود
بعد بهش پیشنهاد دادم اول بیا مثلا فاکتور خرید بزن، تو فاکتور خرید تخفیف رو نشون بده، بعد بر مبنای همون بیا رسید انبار بزن و در نهایت اومدیم اون تخفیفی که تو نرم افزار ثبت کرده بود از دیتابیسش یه کوئری نوشتیم، اسکریپتش رو خروجی گرفتیم، براش گزارش نوشتیم که هر دفعه اون گزارش رو باز بکنه اتومات تخفیفا میفته. میخوام بگم شاید تو حسابداری ما ثبتش نکنیم ولی بیزینس‌ها ممکنه به هر دیتایی نیاز داشته باشن که من روزانه خیلی به این موارد برمیخورم، یعنی دیتاهای عجیب غریبی که حسابداری یه ذره عقب مونده جواب نمیده ولی بیزینس‌ها نیاز دارن و ما براشون یه مدل دیگه میسازیم. در واقع دلیل وجود نرم افزارهای حسابداری یکیش اینه، حالا علاوه بر خدمات دیگه‌ای که میتونه بده، یکیش اینه که گزارش‌های خیلی خوبی هم میشه ازش گرفت. امیدوارم پرحرفی نکرده باشم، ولی در کل ما تو تخفیفات تجاری نمیایم تو دفاتر خریدار چیزی رو، اگه خریدار باشیم نمیایم تو دفاترمون چیزی رو نشون بدیم از نظر حسابداری. حالا از نظر بیزینسی باز راه حل‌های مختلفی وجود داره. دفاتر فروشنده اگه بخواد تخفیفش رو نشون بده میتونه نشون بده. بچه‌ها ببینید اینجا اومده حساب‌های دریافتنی خودشو همون مقداری که باید دریافت بکنه 50 ضرب در 5000 چقدر میشه؟ 250000 منهای 5% 237500. خب تخفیف داده دیگه، پس 237500 حساب دریافتنیش باید بدهکار بشه و اومده تخفیفاتش هم بدهکار کرده به مبلغ 12500 و در نهایت فروشش رو بستانکار کرده 250000 تا. باز اینجا شاید سوال براتون پیش بیاد، خب این که 250000 تا نفروخته چرا داره عدد 250000 تا رو نشون میده؟ مگه تخفیف نداده؟ بچه‌ها ببینید وقتی یه جا اومده در آرتیکل دوم تخفیفات فروش محصولات رو نشون داده و بدهکارش کرده، یه جا اومده فروش رو بستانکار کرده، در واقع این عامل تخفیفات یه عامل منفی روی همین فروشه، یعنی عامل مثبتش رو کامل آورده، یه عامل منفی هم اومده نشون داده و در نهایت وقتی ما میریم رو صورت‌های مالی مثل صورت مالی سود و زیان، اون تخفیفات فروشه از فروشه کم میشه، نتیجهش میره رو صورت مالی و یه نتیجه‌ای میده عین این که اصلا این تخفیفات رو نشون نده و فروشش رو بزنه 237500. در واقع مثل ثبت قبلیه، فقط اینجا ما آمار تخفیفاتی که دادیم هم داریم. این به نظر من ثبت قشنگ‌تریه، یعنی شما نشون بدید چقدر تخفیف دادین، بعدن از نظر بیزینسی دیتاهای جالب‌تری میگیرید. خب بریم به سراغ نوع تخفیف دوم، تخفیف توافقی. گاهی مشتریان هنگام خرید کالا اقدام به چانه زنی میکنن، در نهایت با توافق طرفین مبلغی کمتر از مبلغ اولیه را به فروشنده پرداخت میکنن. به این نوع تخفیف در حسابداری تخفیف توافقی میگیم. خب تخفیف توافقی هم یه جورایی مثل تخفیف تجاریه از نظر ثبت حسابداریش، ولی مدلش اینجوریه که فروشنده در ابتدا به ما تخفیفی نداده بود، بعدن که مشتری حالا میره کالا رو میبینه یا با توجه به حجم خریدش میخواد یه خرید جذابی رو انجام بده، فروشنده بالاخره قانع میشه و این تخفیف رو با رضایت خودش به خریدار میده. ثبت سند حسابداریش باز دو مدل میتونه باشه، عدم ثبت در دفاتر، یعنی نمیخوایم نشونش بدیم در دفاتر، یه مدل ما میخوایم نشون بدیم که جفتشو بهتون میگم. خانم سعیدی به فروشگاه دلیران مراجعه و 2 عدد لپتاپ را برای شرکت به مبلغ هر کدام 200,000 ریال خریداری نمود. سپس با چانه زنی و توافق با فروشنده از او 2% تخفیف و خرید خود را قطعی کرد. خب خانم سعیدی اگه بخواد این خرید خودش رو نشون بده در دفاتر به عنوان خریدار، یه همچین ثبتی میزنه: موجودی انبار 392,000، حسابای پرداختنی 392,000. بچه‌ها شاید الان براتون سوال کنید، یه سوالی که اصلا ربطی به موضوع این جلسه نداره، اینه که لپتاپ مگه دارایی نیست؟ ببینید ما تو حسابداری گفتم این نکته رو بهتون بگم، یعنی اونجا چرا زدیم موجودی انبار، چرا نزدیم مثلا دارایی، تجهیزات دفتر رو نمیدونم این داستانا. ببینید ما وقتی یه کالا رو با هدف فروش می‌خریم، یعنی خودمون می‌خوایم 2 تا لپتاپی که خریدیم بفروشیم، میشه موجودی انبار جزو کالاهامونه که وقت بفروشیمش. اگه نه اون 2 تا لپتاپو می‌خریم که استفاده کنیم برای شرکت، مثلا یکیشو بدیم به حسابدار، یکیشو بدیم به فروشنده، یکیش برای مدیر عامل به فرض مثال، اون میشه دارایی که باید سندش رو جدا بزنیم. ولی اینجا ما فرضمون اینه که خانم سعیدی اصلا کارش فروش لپتاپه و قراره این لپتاپ یه شخص دیگه بفروشه. خب پس خانم سعیدی میاد یه همچین ثبتی میزنه مثل ثبت‌های قبلی، دقیقاً میاد موجودی انبار رو بدهکار میکنه، حساب پرداختنی رو بستانکار میکنه.
و در دفاتر فروشنده هم فروشگاه دلیران میاد همون ثبت رو میزنه، میگه مثلا تخفیف توافقی و تجاری با هم فرق خاصی ندارن، حساب دریافتنی بدهکار، فروش پستانکار. حالا اگه بخوایم نشون بدیم در دفاتر چجوری میشه، خانم محبی 20 عدد کتاب به مبلغ هر کدام 25,000 ریال از کتاب فروشی خاطره خریداری نمود و پس از چانه زنی و با توافق فروشنده از او 10% تخفیف دریافت کرد. خب اینجا خانم محبی بخواد نشون بده، باز میگیم موجودی انبار بدهکار، حساب پرداختنی بستانکار، هی داره تکرار میشه همین سناریو. یعنی تو دفاتر خریدار ما چالش خاصی نداریم و همش همینه. و در دفاتر فروشنده چجوری میشه؟ اگه بخواد نشون بده دقیقاً مثل تخفیفات تجاری، خب میاد نشون میده تخفیفات فروش محصولات بدهکارش میکنه، فروش رو کامل میاد بستانکار میکنه و به این شکل نشونش میده. دیگه من توضیح نمیدم زیاد برای اینکه تکراریه دیگه، نسبت به تخفیف قبلی تکراریه. مدل سوم تخفیفات نقدیه. این یه ذره فرق داره. تعریف تخفیفات نقدی چیه؟ در زمان انجام فروش غیر نقدی، نسیه یا اقساطی، گاهی فروشنده‌ها در جهت تشویق خریدار به پرداخت کالا زودتر از موعد تخفیفاتی رو در نظر میگیرن که به این نوع تخفیفات در حسابداری تخفیفات نقدی میگیم. یه ذره احساس میکنم بد نوشتم جمله معنیشه، بذارید اینم درست کنم. این خب ببینیم که چجوری بهتون بگم. به هم ریخ کلن. خب چجوری بهتون بگم که ساده تر باشه. ببینید فرض کنید ما یه فروشنده‌ای هستیم که داریم یه کالایی رو میفروشیم و مثلا فرض کنید یه لوازم خونگی داریم، یه مخلوط کنه به یه خانواده، به یه مشتری میفروشیم. این مخلوط کنه رو به صورت اقساطی میفروشیم. میگیم تو بیا 1 ماه یا 6 ماه اصلا اقساطتو به من پرداخت کن. 50% رو نقدی میگیریم، 50% هم اقساط میکنیم تو 6 ماه که اون خانواده بیاد بده. حالا بهش میگیم خب مبلغ این مخلوط کنه بوده 1000 تومان، یعنی 6 ماه 500 تومنش رو نقدی میگیریم، اون 500 تومن بقیه‌اش هم تو 6 ماه میایم قسمت‌بندی میکنیم. 500 تقسیم بر 6، هر ماه مثلا 83,000 خورده‌ای بیان قسط بدن. حالا همونجور بهش میگیم اگه مثلا این 6 ماه قسطتو بیای تو 3 ماه بدی، بیای تو 2 ماه بدی، بیای تو 1 ماه بدی، من به 10% تخفیف میدم. یعنی اون 500 تومنو یا اصلا اون 1000 تومنی که مبلغ اصلی بود منهای 10% میشه اگه توی بازه زمانی کوتاه‌تری بیای با من کامل تسویه کنی. چرا؟ چون من فروشنده‌ام، به نقدینگی نیاز دارم، با پول دارم کار میکنم و به نفعمه که خب اون مشتریه پول منو زودتر بده. حالا با توجه به نوسانات و بازاری که تو ایران وجود داره واقعا اقساطی کار کردن خیلی سخته و فروشنده اکثرا دوست دارن نقدی کار کنن که همون لحظه که پول دریافت میکنن برن سریع اون کالا رو جایگزین کنن و اقساطی کار کردن براشون ضرر داره، میصرفه که برای اینکه مشتری رو تشویق بکنن به خرید نقدی یا تسویه زودتر از موعد یه تخفیفی رو بدن. حالا من اگه بیام مثلا شرط شما رو که 6 ماهه بود 3 ماه پرداخت کنم 10% تخفیف میگیرم، به این تخفیف میگیم تخفیف نقدی. یعنی چون من گفتم بیا نقدی به من پولش رو بده، یه تخفیف این مدلی بهش میدم که روش ثبتش یه ذره بچه‌ها فرق داره. ببینید روش ثبتش الان من توی یه مثال بهتون توضیح میدم. میگه آقای محسنی در تاریخ 1/12/1402 به فروشگاه هایپرجان مراجعه و 50 جعبه چای به قیمت هر کدام 15,000 ریال خریداری نمود. پیرو توافق با فروشنده قرار شد صورت حساب در تاریخ 29/12 تسویه بشه. ببین 1/12 خریده و گفته که 29/12 توافق کرده که تسویه بشه. همچنین هایپرجان که فروشنده ما پیشنهاد داد اگه آقای محسنی بتونه تا تاریخ 15/12 یعنی به جای آخر ماه وسط ماه تسویه کنه 5% تخفیف میگیره. در تاریخ 14/12 آقای محسنی به صورت حساب خود تسویه و 5% تخفیف رو دریافت نمود. آقای محسنی هم دید خب 5% تخفیف جذابه براش، اومد زودتر تسویهش رو انجام داد و اون تخفیفش رو دریافت کرد. حالا ثبتش رو باید چجوری بزنیم؟
اول بریم دفاتر خریدار رو ببینیم. تو دفاتر خریدار بچه‌ها 2 تا ثبت میخوره. ببین یه ثبت اولش میخوره، یعنی اون ثبت بالاییه که اینجا دارید میبینید، این تو تاریخ 1/12 میخوره. 1/12 آقای محسنی موجودی انبارشون کالا رو تحویل گرفته دیگه، موجودی انبارش 750,000 ریال بدهکار، یعنی افزایش پیدا میکنه و 750,000 ریال هم بدهکار میشه به اون هایپرجان و اینجا باید خب تسویه‌اش انجام بده. ولی در تاریخ 14/12 با توجه به شرطی که هایپرجان براش گذاشته میاد پولشو میده. 5% تخفیف کجا باید نشون بدیم؟ 5% تخفیف رو زمانی که داره پرداخت میکنه، حسابای پرداختنی، یعنی بدهیشو میایم کسر میکنیم، بدهکار میکنیم 750,000 تا و به جاش خب باید 5% هم تخفیف بگیره دیگه. 750,000 ریال منهای 5%، 712,500 باید پول بده. 712,500 از بانکش میده ولی سند همچنان بالانس نیست. تا اینکه یه آرتیکل دیگه باید بیاریم به اسم تخفیفات نقدی خرید، 37,500 هم اینجا نشون بدیم تا سندمون درست بشه. تخفیفات نقدی خرید اینجاست بچه‌ها. فروشنده چجوری ثبت میکنه؟ فروشنده هم دقیقاً مثل خریدار در 1/12 میاد یه سند میزنه، فروشش رو بستانکار میکنه، حسابای دریافتنی 750,000 ریالش رو بدهکار میکنه. اینجا فرضش اینه که خب هنوز تخفیفی نداده، یعنی هنوز مشخص نیست محسنی بیاد تخفیف رو بگیره، زودتر از موعد پرداخت کنه یا نه. و در نهایت زمانی که میخواد پولو بگیره به نشون میده. ببینید 2 تا حساب مجزا، تخفیفات نقدی خرید، تخفیفات نقدی فروش، و این 2 تا حساب با اون حسابای مثالای قبلی فرق داره. ما اونجا تخفیفات فروش کالا و خدمات داشتیم، اینجا تخفیفات نقدی فروش داریم. از نظر سرفصل بچه‌ها اینا فرق دارن، تو کدینگ حسابداری تو جاهای مختلفی میشینن و من بهتون نشون خواهم داد که کجا میشینن. حالا الان زیاد فکرتون رو درگیر نکنید، ولی اینم یه سندیه که در دفاتر فروشنده میخوره. خب اینم از نمونه سند تخفیفات توافقی. بریم سراغ سند بعدی، تخفیفات کالای معیوب. گاهی پس از نهایی شدن عملیات فروش مشخص میشه که کالای ارسالی به مشتری دارای عیب و نقص بوده. با توافق طرفین به دلیل وجود عیب در کالا درصدی از مبلغ فاکتور کسر و به خریدار برگشت داده میشه. این مبلغ در حسابداری به عنوان تخفیف به علت عیب و عدم تطابق کالا شناخته میشه. ببین بچه‌ها، شاید براتون سوال باشه خب اگه کالا نقص داشته چرا کالا رو پس نمیده؟ خب ممکنه پسم بده. این اتفاق اگه بیفته میشه برگشت فروش برای مشتری و برای خریدار هم میشه برگشت خرید که اینو قبلا بهش پرداختیم. ولی اگه کالا معیوب باشه و مشتری تمایلی حتما نداشته باشه که کالا رو پس بده، زنگ میزنه میگه این کالایی که به من دادی مثلا اینجاش این ایرادو داره، من دیگه پس نمیارم، به من اینقدر تخفیف بده. یا بالعکس زنگ میزنه فروشنده میگه آقا اگه اوکی پس نیارش، من اینقدر به تخفیف میدم یا اینقدر به پول برمیگردونم یا اینقدر از بدهیت کم میکنم که کالا رو نگه داری و این اتفاق میفته. در اینجا باید چیکار کنیم؟ یه سند حسابداری بزنیم تخفیفات کالای معیوب و نشون بدیم اون تخفیفات رو. حالا یه مثال براتون آماده کردم، این مثال با هم دیگه ببینیم. شرکت باختر اقدام به خرید 5 عدد تصفیه هوا و قیمت هر کدام 40,000 ریال از شرکت سلامت سبز نمود. پس از ارسال کالا شرکت باختر که خریدار ماه متوجه شد یکی از کالاها مشکل فنی داره. پس از اطلاع به شرکت سلامت سبز قرار شد مبلغ 25,000 ریال به دلیل وجود نقص و ایراد فنی به شرکت باختر پرداخت بشه. اینو چجوری نشون میدیم؟ خب هم شرکت باختر هم شرکت سلامت سبز، باختر به عنوان خریدار، سلامت سبز به عنوان فروشنده، تو دفاتر خودشون اینو چجوری باید ثبت کنن؟ یه خط میکشیم، دفاتر خریدار رو با هم میبینیم. تو دفاتر خریدار یه همچین ثبتی بچه‌ها میخوره. موجودی انبار ما اول که اون 5 تا رو خریده باختر 200,000 تا بدهکار میشه، حساب پرداختنیمون 200,000 تا بستانکار میشه. و زمانی که تخفیف میخواد بگیره نمیاد نه تخفیف نقدی بزنه نه چیز دیگه ای بزنه، میاد چیکار میکنه؟ از همون سند قبلی رو عکسشو میزنه و حساب پرداختنی رو 25,000 تا کم میکنه، بدهیشو، موجودی انبارش هم کم میکنه. حالا شاید سوال باشه چرا موجودی انبار رو کم میکنه، چرا مثلا تخفیف نمیزنه؟ بچه‌ها ببینید خب از اون 5 تا تسویه حساب یکیش ایراد داشته و بابت اون یه دونه
40,000 تای اون یه دونه 25,000 تا تخفیف خورده و در واقع اون یه دونه چون ایراد فنی داشته با مبلغ 15,000 تا اومده به انبارمون نشسته. پس ما باید اون مبلغ رو از انبارمون هم کسب بکنیم که موجودی ریالی انبارمون هم درست بشه. تو دفاتر فروشنده چجوری ثبت میشه؟ اینجا ما خب در ابتدای کار که هیچ کالای عیب نداشت یه سند میزنیم حساب دریافتنی بدهکار، فروش بستانکار و زمانی که میخوایم اون تخفیف عیب و ایراد کالا رو نشون بدیم یه برگشت از فروش تخفیفات باید ثبت بکنیم بدهکار و حسابای دریافتنی بستانکار. به این شکل باید اون در واقع تخفیفات رو تو سیستم نشون بدیم. خب بچه‌ها امیدوارم که ویدیوی خوبی رو با هم دیگه پشت سر گذرونده باشیم و مطالب این ویدیو براتون کاربردی و مفید بوده باشه. ازتون دعوت میکنم اگه دوست داشتید ویدیوهای بیشتری از حساب تیوب ببینید حتما ما رو در چنل یوتیوب سابسکرایب کنید، چون یوتیوب تنها جاییه که ما تمامی ویدیوها رو کامل میذاریم و میتونید نوتیفیکیشن ویدیوها رو هم دریافت بکنید. یعنی اگه فالو و سابسکرایب داشته باشین هر دفعه ما ویدیو بذاریم، البته به شرطی که یه زنگوله داره مثل که اون زنگوله رو باید بزنید، براتون نوتیف میاد، آلارم میاد که حساب تیوب ویدیوی جدیدی هم گذاشته و میتونید بیاید و تماشاش بکنید. در قسمت قبلی ما نمونه اسناد برگشت فروش رو داشتیم، این قسمت به نمونه اسناد تخفیفات خرید و فروش پرداختیم. قسمت بعدی به تجزیه و تحلیل حسابداری فروش و حسابهای معینی که در این چند جلسه استفاده کردیم میپردازیم. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدایا رو نگهدارتون.